روزه دخترانه بخونم، نمیخواستم چه بگم، همیشه دغدغه اینو داشت. بابا از تو بابایی نمونده من رو بردم من وسط گیر از تو بابایی نمونده خوشی نمونده نشست هر داغی دیدم دلم خوش بود حسین فرمود زینب جان به جان من دیگه خودتو اینجور نزن بکشم من خودم رو نزنم هم حسین گریه که همه درود عاشورا آی زدم طبق اعلام رسانه‌های مختلف در شمال تصاویر جدیدی به دست ما رسیده از تجاوز هوایی آمریکا و هجوم سک‌روسی به تهران و چند شهر کشور که در قاب شبکه خبر این تصاویر رو مشاهده می‌کنید. بر اساس اعلام منابع خبری علاوه بر تهران ساعتی قبل صدای چند انفجار در برخی شهرها از جمله اصفهان